این ولاگ انقدر سخت بود که میخوام برای اولین بار فوش بدم تو ویدیو. ما تو این سفر کونمون پاره شد. ما تو این سفر 3 تا میشن اصلی داشتیم. مهمتر از همه کنسرت دیجی اسنیک که اصلا به خاطر اون رفتیم سفر و دیدن باربی و اوپنهایمر تو سینما. چرا اینقدر مهم بود دیدنشون تو سینما؟ اول از همه که خب هایپشون بالا بود و همه میخواستن تا بیاد برن ببینن. Barbie or Oppenheimer? Which one do you think I prefer? No, I mean, which one do you want to watch first? You are pulling my leg. ولی ماها به جز این که تا حالا تو عمرمون سینمای درست حسابی با آیمکس و اینجور حرفا نداشتیم، برامون دیل بیگتری بود. اتفاقا یه هفته قبلش رفتیم یه فیلم دیدیم به نام مصلحت تو ایران که انقدر پروپاگاندا بود چون آخرش رو حدس زده بودیم تا حدسمون درست در اومد پا شدیم از سینما رفتیم. ولی این سفر یه نکته خیلی مهم داشت. اینکه ما جز این که اولین بارمون بود درست حسابی خارج میریم، برای اولین بار زمینی باید میرفتیم تا خرجمون کم شه و برای اون هم باید اول از تهران تا ارومیه 12 ساعت قطار میرفتیم، از ارومیه تا وان 6 ساعت با ون میرفتیم، از وان تا استانبول 36 ساعت با اتوبوس میرفتیم. یعنی ما در کل 54 ساعت تو راه بودیم. خب بچه ها، اولین میشن، اولین وسیله نقلیه‌ای که اولین مرحله از مأموریت غیر ممکن قطار رسیدیم تازه و الان باید ماهان رو پیدا کنیم. ببخشید صدام خسته است چون واقعا ولاگ واقعیه، مثل این بچه پول دارن همون لحظه و هواپیما برن. کلی بساط داشتیم تا اینجا برسیم، همون فعلا حس ویدیو فعلا نیست. اینم من هستم، اینم به به استاد. بچه ببینید کی اینجاست. اوه باشه کار نداری دیگه. Your friend is offline. You gotta try. Your friend. Oh my god, what a friend, man. What classy. Oh my god, look at this dude. Look at this dude. با گوشید عکس بگیره. Oh my fucking god. What the fuck. بچه اینا چیه؟ خفنه. ایران خوبه پا بمونیم. شارژ میکنه. شارژه. ایران خوبه. اینا توشن. بچه بالاخره ما رو راه دادن تو. حتی چندیم؟ نمیدونم. ما 7 خطیم. داریوش روی خدمتون نیست. بچمانی یو من هری پاتر. بریم تو دیوار واردشون شیم. هاگوارتس چقدر دخمه است. نگاش کن اومد. This is the oldest piece of crap I've ever seen, dude. Oh my fucking oh my god. آب ممنون. آب ممنون. تو ویسکی آب ممنون. هم چی ممنون. تو گربه گوشت ممنون. خب
بچه‌ها بالاخره ما البته یه ساعتی شده رسیدیم تو کوپه. بعد یه چیز خیلی خیلی جالب اینجا که حالا ما رسیدیم هیچی، ما با ایشون آشنا شدیم. بعد چون خسته بودم تو ویدیو نشد درست معرفی کنم، ما خیلی شانسی تو کوپه ما افتخار آشنایی با آقا هیمن رو داشتیم که فهمیدیم توی حوزه دیولپ گیم فعالیت دارن و یه گیم به اسم تابستون داغ رو سال 95 ریلیز و یه گیم سیکرت دیگه هم تو توسعه داره. به جز اونم تو حوزه فیلم و موزیک هم فعالیت داشته و خلاصه کلی خفن و کلی به ما لطف داشت و حسابی گرم گرفتیم و شاید تو آینده هم اگه خودشون افتخار بدن همکاری داشته باشیم، مثلا اگه گیمش اومد ویدیو بدیم. خلاصه دمت گرم هیمن جون، امیدوارم هر جا هستی شاد و سرزنده باشی. وجود کسایی مثل هیمن که با این همه لیمیتیشن این همه خفنن برای ما خیلی اینسپایرینگ بود. گفت شما چیکار می‌کنید؟ گفتم فیلم سازم، حالا برای اینکه حالا شاید آدم عادی نفهمه یوتیوب چیه. گفتم چی تو یوتیوبر؟ آره گفتم اتفاقا گیم دیزاینرم و حتی فنف و بحث کلا گیم و اینا جور شد. خلاصه که احتمالاً ببینیم ماهان کار آهنگسازی بازی جدید خفنشون انجام بده. آره همونطوری خوبی داشته باشه. آره بعداً هم یه ویدیو از بازیشون بدیم و خفن و تو به خیلی خوشحال شدیم اتفاقاً، واقعاً هم سرگرم شدیم، هم چه شانسی که انقدر جالب ما شانسیشون رو پیدا کردیم. خیلی حال داد. همون آلبوم مترو انقدر گوشه اولش 7 از 10 بود واسه من، انقدر گوشش دادن واقعا من بچه‌ها همین تو دوربین میگم حالم از اون آلبوم مترو این به هم میخوره. مهم نیست اگه بهترین آلبوم امسالم باشه. حالا بیا ترویس آلبومش رو ببینیم چیکار میکنه. به نظر تو این آلبوم ترویس اسکریلکس میاد ما. اگه اسکریلکس توش باشه خیلی خوب میشه. فکر نکنم مترو دیگه تو این داستان باشه. چه داستانی مثلا کلاب بده توی آلبوم همه رو بیاره؟ نه هنوز هست اتفاقا، مثلا همین مردن کیوتی جدیده اسپایدرمن جدیده توی آلبومش همه بودن باز. بیا بچه ها کلن 2 ساعت تونستم بخوابم، هایبرنیت کردم به قول ماهان. هنوز نرسیدیم 12 ساعت شده. یه ساعت دیگه شاید خاک تو سر خود تموم. چیه اینجا؟ حالا بخواه هر دفعه ایسکا بایی میسته کولرها رو خاموش میکنه میمیره. اینم دریاچه نمک ارومیه است که چند سال خشک شده. به قول ماهان الان فقط به درد این میخوره فیلم‌های فضایی و اینایی که میرن تو مریخ و مارس و اینا بسازن توش. یه کشور دیگه بود الان چیکار میکرد با همین؟ خاک تو سرتون. I woke up on the wrong side of the truck bed this morning where the bone dry. بالاخره رسیدیم. میشکینی اینجا چیه؟ دخمه است. این خرسه رو نگاه کنید بچه‌ها. Baldur's Gate. Hey guys, this might be the last thing you will ever see on this channel because it's quite scary, the place we are in. The only thing that I'm hyped right now for today is some eggs or something, some shit to eat, man. Cause this city sucks ass. There is nothing. Nah, dudes, take a look at the place. This is like... Looks like Otto Farrar. Let's play some chess. It's a Game of Thrones. Yeah, dude. Oh, look at the television. Look at the TV. The guy painted this himself. از بیرون شهر یه ویو بگیر ببینه این چه شهر تخمیه. بچه‌هایی که تو ارومیه هستید your city sucks my ass. بچه‌هایی که تو ارومیه هستین مادر.
این ویدیو میخوام کلا سانسور نکنم، اینقدری که ما داریم زحمت میکشیم جدی نمیخوای سانسور سر این سفر مهم. بچه به این اینجاش خیلی مهمه حامد. این تیکر رو میبینین؟ چون ما یه لحظه اومدیم از بیرون رکورد کنیم، اصلا این خونه هرم ندیدیم. یه پیرزنی اومد جنجال گرفت با این صابخونه که ازش اجاره کردیم که بابا اینا چیه اومده از ما ویدیو بگیرن، جمهوری اسلامی رو صدا میکنم اینا چیه ما ویدیو گرفتن، زهر مار بی ناموس حرامزاده چی میگی واسه ما؟ چیه این کشور چیه بچه؟ نه خودش چیزه نه آدماش ریتاردن، چیه مثلا؟ مگه چی داری با بخوایم ازت ویدیو بگیریم؟ خدا تا فرداش ما رو بیچاره کرده بود. او مای گاد بچه ارومیه برید، خیلی قشنگه رسی اونجا هم نگاه کنید. تو قطار صحبت ها بشیم گفتیم آره خانواده گفتن اتفاقا خیلی ارومیه خوشگله و برید و اینا خیلی خشنگ و خانم جلویمون خندید، احتمال اهل اینجاست، بعد گفته که آرش خیلی قشنگه اینجا صفاش. بچه عجب شهریه. ماهان نظرت راجع به آرمین پیرزادی چیه؟ ببین حامد، یه سری چیزا هست که ذهن آدم کوچیکی مثل تو یا من درک نمیکنه. یه سری چیزا هست که آدمای بزرگتری رو میطلبه برای درک کردن و یه سگی مثل من نیست اون آدم قطعاً. پس به نظرت کار درستیه که آیا این فرد عزیز رو به جمع خودمون برگردونیم اگه مفتخر بدونه ایشون این قربونش برم؟ آره مرد متواضعیه، مرد رضای سخته، تازه داره میره سربازی، ایشالله که موفق باشه، جات تو قلب ماست، برارمونی و خبر مادر. مردم دارن نگاه میکنن حامد. بذار نگاه کنم. من همینم که هستم. دنیا دیده است. ما چیزی برای باختن دیگه نداریم. جدی ولی جدی دنیا دیده میشیم ها. جدی دنیا دیده داریم میشیم یکم. بچه ساعت نزدیکای ساعتش خرابه، نمیدونم گم شدم. خوباره اینجا خوب ماست بچه بازه مال من لاکچری هست، دستخانه نختان بود متکا داریم برای ماهان کیفشه. چرا میکروفون نداره؟ میکروفونش درست بچه 4 صبح میخوایم راه بیفتیم بریم از ارومیه خلاص شیم. حامد رفته همون. بچه ها we made it بالاخره اون خونه از این خونه نکبتی اومدیم بیرون. الان میشن دوم داشتیم، میشن قطار و ارومیه تموم شد، الان میشن ون رو داریم که بره تا وان. بعد از وان هم یکم شاید وای بسیم یه کاری کنیم، بعد با اتوبوس یا هواپیما که فکر نکنم بریم استانبول. بچه با این ماشینا از ارومیه شما رو از مرز ایران خارج میکنن تا وان میبرن. چقدر عصبی قیافم. از تو راه تا وان چیزی ضبط نکردم، حالم هم خیلی بد بود، چیزی خاصی هم نبود ضبط کنم دیگه. الان رسیدیم اونجایی که لب مرزه
اوه اوه پیاده شی درشی اگه گرمتونه بیرون با درشه پیاده شی نه در رو باز بذارید داریم خفه میشیم حداقل کولر رو روشن میذاشت تمام ماشینا دراشون بسته است کولر هم روشنه یو بچه ها از شو اینجا رو نباید زد میکردم اینجا توضیح میدم چی شد نگران نباشید بچه ها اینجا مرز ایران و ترکیه بود و مادرمون با هم یکی شد یه صف بود از اونجایی که ترکیه باید پاسپورت میدادیم صف که نه یه راهرو بزرگ مردمو چپونده بودن تو هم مثل تیکن همش با هم دعوا میشد 5-6 بار دعوا نامیسی دست یکی اون افرادی که با همون تو هم بود در رفت اصلا چون یارو واسه خواهر طرف شک کشید داداش خواهرم غیرتی شد زد اونو گرفت اون واسه مامانشون دستش در رفت شکست اصلا 5-6 بار از این چیزا اتفاق افتاد حادثه منا یادتونه ملت خفه شدن به فاک رفتن زیر چیز بند خداها اون اتفاق میافتاد یکم دیگه ادامه داشت اون قطعا اتفاق میافتاد چون صف نبود همه مردم کلی چپیده بودن تو هم تیکه مورتال کمبت استریت فایت میخوام بمیرم let's go Sudden change of plans. We are in Van right now, and we couldn't get any tickets, so we have to like stay here for 2 nights or something before we to Istanbul. Yeah, before we go to Istanbul, which sucks, but like I don't really think it sucks because it's a new experience. Yeah, it's a we new. can actually have a rest before that 20-hour long bus trip. Yeah, and the it's in 4 reason days. we are talking just in English is because to not get used. It's scary down here. Yeah, we want them to think like we are not from here, but like that's we're trying our an best. imposter. Because like guys, hear me out. I feel like some of you guys have been here before, but usually what happens here is as soon as they find out your nationality, they will start using you, which is not cool. That's why I hate this place, kind of. I don't hate it. Yeah. Great city, looks one fun. knows how to speak English. Don't they? Yeah. Dude, don't they teach them in elementary or something? Like any bit of English. Yeah, they just don't understand English, and We that's. just bought a SIM card and the guys are there. Technology and shit, but no English. Yeah, because that's the thing with us. Like, you can film that. That's the thing with us. We live in a country which we don't have the languages on Windows and random technologies. We have to use English, and that way we force ourselves to learn English. But these people don't, because they have their own language on every system. You get what I'm saying here? Like they don't need to learn English. They can do daily tasks without knowing English, and so yeah, there is no point for them. They're just simple people, and I respect that. Okay guys, first time, not the first time, we're gonna try KFC and McDonald's and I'm gonna compare them and see which one is better, okay? Let's do this shit. Okay, KFC, what's your opinion on that? So give this to me because I'm taller. But get in the shot. So guys, look. The thing with KFC is
I don't eat chicken, and Hamid ate chicken. Yeah. So he can say. It was Take the pretty camera. good. The experience I've had, the first time I've had, and the first time I had KFC, it was in Dubai, and I don't know. Maybe it's the feeling of nostalgia, but I think both the soda and the food was better than here. But it's not bad. It's good here too. We shall taste McDonald's too to see the comparison between them, you know. But yeah, but the important thing is for the first time in my life I tried onion rings, and they are pretty good, but they can get a little bit tiring because they are kind of sweet, you know, a little bit sweet taste to them. I like them. But yeah, overall, 3.6 out of 5. And I'm rating Iranian fast food 2 out of 5. So I'm not saying it's bad. I think it's gonna get better, you know? He's right, yeah. I don't know, Burger King or some other food chains are better, but I don't think they have it in neither here and neither Istanbul. They are mostly in Europe and America, you know, like Caesars, I don't know, and Chuck E. Cheese and some shit. Yeah, but yeah, overall not bad. Now we are gonna get some بچه ها حدس بزنید چه فیلمی میخوایم ببینیم. دیگه نمیتونید حدس بزنید فهم. بچه ها درایو 2 مای گاد رایان گازلینگ وای وای وای. اوکی بس. I made a double bet with Ken, and you can't make me look uncool. So guys, نمیخواد انگلیسی بگه آدم نیست اینجا. خب بچه‌ها الان یه جایی هستیم، این قلعه رو دیدیم، خیلی خفنه. بعد فکر کنم مال زمانی بوده که ترکا هنوز میلیتاریشون خیلی قوی بوده، کلا دامینیت میکردن جهانو دیگه. زمان میدیوال ترکا خیلی قوی بودن، پاورفول بودن، سیویلیزیشن وی بودن. خلاصه اینا فکر کنم واسه همون زمان هاست. شاید ما هنوز تو وانیم باید وی. حالا این قلعه رو بریم ببینیم رامون میدن بالاش، یا اگرم پولش زیاده نریم. دیدید دیگه، بستتونه. خداحافظ. بدنشون رو یه حالتی میسوزوندن، خب بعد بدنشون رو که سوزوندن توی خاکش درخت میکنن، بعد درخت در میاد، بعد اون درخت به نام اونا میشه. بعد استیو او گفت نمیخواد خودشو خاک کنه، میخواد درخت کنه خودشو. خب بچه ها ما باربی رو دیدیم. البته اینو بگم که میخواستیم جفت اوپنهایمر و باربی رو همزمان تو استانبول ببینیم، ولی دیدیم اینجا باربی رو داره، دیدیم شاید ارزون‌تر باشه، اینجا دیگه رفتیم دیدیم. حالا نظر من، حالا زیادم رو نظر فکر نکردم راجع به فیلم، البته بدون اسپویل هم باید بگیم. البته بدون اسپویل چجوری نظرمو بگم؟ بگو خوب بود یا بد بود؟ بد نبود، هرچی بود بد نبود. اولش یه چیزایی میاد که تو حالت ذهنی بستگی داره چه عقایدی داشته باشی راجع به زندگی و حالا مردم و جامعه، شاید مثلا بگی I fuck this movie، ولی خب خوب بود، actually خوب بود. کارگردانش هم زن بود و خیلی خوب، کارگردانش خیلی خوب بود واقعا. یه سری چیزای یونیک و تمیزی داشت، هم مثلا تدوین، هم کاستوم دیزاینا، مخصوصا دیزاینش شاهکار بود. آره چیز جالبی داشت. بازیگریش هم خوب بود، اکتینگش. آره بهترین بازیگری رو توش همون چیز داشت که نمیگم. یه سری دیالوگ یه دفعه رد داد گفت، خیلی سخت. آره خیلی طولانی و سخته بود. رایان گازلینگ هم که رایان گازلینگ هم که گل کاشت، درایو مشتی، عجب بدنی ساخته بود رایان گازلینگ. یاد حالت بقیه آپنیانا تو
چیز پیامی که فیلم داشت میرسون اون اوایل که مثلا شاید ببینید فکر کنید که مثلا خیلی فمینیسم اکستریمه، مثلا داره تبلیغ میکنه که مردا بدن زنا خوبن، مثلا زنا با یه حالت افراطگرایی. ولی فیلم که میره جلوتر این قضیه جندر و مرد و زن چیز میشه، وایدتر میشه، بازتر میشه، به صورت غیر مستقیم. حالا داشت اشاره میکرد به موضوع خانواده و حالت پرفکشنیست، این که مثلا بعضیا پرفکشنیستن و چطور زندگیشون رو خراب میکنه پرفکشنیست بودن، یا سوسایتی مثلا یه سری ایدئولوژی گذاشته که باید پرفکت باشه فلان چیز، باید اینطوری باشه حتما. این چیزا رو خیلی به حالت فانتزی و کمدی و موزیکال خیلی جالبی اومد ساده کرد، زندگی رو ساده کرد بیسیکلی. ولی فیلم در حدی که گندش کردن فیلم گنده ای نبود، یه فیلم ایندی بود انگار، میدونی؟ اونقدر فیلم هیوجی نبود که انقدر فروش داره و انقدر مثلا خیلی بیگ دیل. آخه هزینه ساختش خیلی بوده. آره البته هزینه ساخت. ببین البته چرا؟ نگاه کن بیگ دیل بود. It felt like an indie movie. It has a huge budget but it felt like an Indian movie. اون اتفاقا به نظر من جالب هولسامه، چون نه خوب بود، اصلا سی جی آی نداشت. سی جی آی خیلی کم سی جی آی از قصد، مثلا جایی هم که داشت از قصد واسه استایلایز بودن بود. ببین اون جایی که خونه باربی یا اون محله رو کامل درست کرده بودن، اصلا جایی هم که خیلی از قصد بود. آره خیلی چیز جای کمی سی جی آی داشت. اصلا چیزایی که گفتیم تا الان اسپویل نیستش. نه اسپویل نیست، حالا چیز دیگه. برید ببینید حتما. بچه‌ها دست بچه جاش رو اینجا مکان پدافیلی بوده فکر کن، برای همین یارو پاسپورت همونو گرفت. داشتن میگفتن کمک چورا کنتر نگم بوری نگم. پیپیشو نگه داشته داره میمیره. گوشوارشو نکنید، این گوشواره ها بزنید پیپیتون میگیره. نکنید این کارو بچه، سزای آدم گونی همونه. What is your opinion on this city? We just arrived in Istanbul and Mohan have to take a shit so bad. He do be holding it for 6 hours straight, man. خب بچه‌ها تازه ولاگمون شروع شد، تازه رسیدیم استانبول. البته چند ساعتی میشه رسیدی، ولی شرمنده نمیتونیم تو هر لحظه رو ولاگ کنیم چون انقدر خسته کننده است و افرت داره که واقعا نمیشه. یعنی مثلا تو اتوبوس ما این همه تو راه بودیم میشد هی ولاگ گرفت، چون 26 ساعت تو راه اتوبوس بودیم تا اینجا از وان تا استانبول و هی وای میستاد میشد ویدیو گرفت. ولی انقدر خسته کننده و انقدر اسهالی من شدم، هم ماهان هم من، تا امشب ادامه داشت. بعد اینجا ما هتل گرفتیم، یعنی هاستل البته و بهترین جاست، همین بغل هاستله و پر چیز دیگه، پر رستوران های مدلیه. بعد بهمون این چیزای فری دادن، ترشیه با نون،
supposed to eat them with each other ولی ما خوردیم آقا فیریه. آها بعد این هاستل که گرفتیم یه حالت خوابگاه ماننده، با بقیه توریستا شریک میشی یه اتاقو. بعد برای اولین بار مثلا یه حالت سوشالایز داره اینجا که من باید تو هم روممیتام یه مشت خارجی هن. حالا یکی از روممیتام آسیایی بود، بقیه‌شون ندیدم. مجبور آدم سوشالایز کنه. بعد This is a nightmare for a dude who has ADHD, OCD and anxiety and such stuff. و خوبه دیگه، از یه لحاظی مثل سربازی مردم میکنه. ماهان که عادت داره به این چیزا. همین اول یه ژاپنی پیدا کرد باش دوست شد. ترسناکی این سوشالیسم اینه که تنها هم من تو اتاق، من و ماهان اتاقمون جداست، باید تنها بخوابیم زندگی کنیم. خب غذای ما رو آوردن، فکر کنم جوجه کبابه. حالا ما گرفتیم دیگه. این چیه؟ گوجهش چرا اینطوریه؟ برنجش چرا اینه ژاپنیه؟ غذا تو چیه؟ پاستا. چند لیر بود؟ 200. 400,000 تومن واسه این داده بچه ها. منم 400,000 تومن واسه این 200 لیر. بهترین چیز تا حالا این بود. So guys, الان فرداست و صبح ما، من به صبحونه نرسیدم، ماهان مفتی را صبحونه خورد و الان تو متروی استانبول هستیم و خیلی جالبه و باحاله و بهتر از قطعا ایرانه، چون مانیتور داره، میتونی بفهمی کجا داری میری و شیک‌تره دیگه خلاصه. و الان میخوایم بریم یکم نزدیک جایی که کنسرتیم، یکم شاپینگ ماپینگ کنیم و بعد بریم به سمت کنسرت دیگه. اونجایی آخرین ایستگاهی که پیاده میشیم 1 ساعت راه باید بریم تا کنسرت، ولی خب ایتس اوکی دیگه، چیکار کنم. Sure. Look what I've got. Oh my God! Oh! Eat some. See what's happened. See what happened. Oh my God! Do you feel energy, man? MMG stands for Mom. Lower the camera. Fuck this shit. خب بچه ما الان تو راه کنسرتیم، از آخرین ایستگاه قطار پیاده شدیم و باید 1 ساعت و ربع پیاده بریم و کاردیو for the win. I just can't. Everywhere I go, I smoke can't. I'm just can't. Where I see love, she sees a friend. Oh, shut up. I'm Roy Kent. تو سینما که بودم باربی داشتیم میدیم، صدای خیلی ترسناکی میومد، فکر کردم زلزله اومد. بعد دیدم نه، بخاطر اوپنهایمر صدا بدا ترس میترسم. I'm Roy Kent. ماهان میگه اینجا شاید خونه بگیره، وای بشه. Oh my god. Dude, it's scary man. ولی بچه واقعا ترسناکه. بچه نگاه کن کجا رو پیدا کردیم. Let's fucking go. Look at this beautiful place. For real Watch Dogs 2. For real San Francisco. Damn. Let's go dude. Let's go.
What the fuck. ماهی بود پرید. جدی؟ نه بابا ماهینی آب داره میخوره به سرفیس. Dude, we are almost there. You almost like it. بچه پامو گذاشتم یه چیماهان گفت بعد فکر کنم سوسکه این بود. What the hell. الان این نشون دادم یوتیوب چیز میکنه. خب بچه ها اینجا بالاخره رسیدیم کنسرت. فقط یه نکته بگم، من مجبورم ببخشید 7 ثانیه فقط از هر کلیپو بذارم که موزیکش کپی رایت استرایک نخوره دیگه. گوشاتون رو تحمل کنید. اینجا ما از ساعت 4 بعد از ظهر تا 11 شب باید وای میستادیم هی دیجای معمولی بیان آهنگ هاوس بذارن تا ساعت 11 شب که دیجی اسنیک بیاد. Make some motherfucking noise right now for yourself. In the middle, of course. The craziest motherfucker. Istanbul, you're the best. My name is DJ Snake. We love you. Please, Algeria, we عجب شبی بود. جاتون خالی. مخصوصا داداش گلم امیر حسین واقعا خیلی جاش خالی بود. خیلی خیلی. بچه ها گوش کنید. اونایی که الان اینجا رو دارید تا اینجا دیدید، تو رو خدا هر جا که هستید و هر روشی که میتونید ویدیوهای ما رو به اشتراک بذارید به هر جوری، هر گروهی، هر چنلی که دارید، سریعتر مانیتایز بشیم. امیر حسین هم 2 روز دیگه بتونید کنسرت دیجی اسنیکی، اسکریلکسی، هر چی که دوست داشت بره، موفق بشیم. ما که دونیت اینجور چیزا نمیخوایم، ویدیو میذاریم، فقط اشتراک بذارید یه جوری اگه آش کانکشن چیزی دارید. مرامتونه. گریم چرا انگار گرفت. It's 2 a.m. and we are with some new people. They are nice. And You have my mom's video camera, you know? yeah, it's Sony. It's from 20 years ago. And My mom's video camera. my friend gave it to me, so we vlog. So we met these people from the concert and they were very friendly with us. We had many discussions from all kinds of topics, and overall it was very heartwarming to meet good people around there and make actual good friends.
shout out to them. I hope we'll see them again next time. To show you how many steps I've walked today. I've walked 45,000 steps. I've burnt 2,020 calories. They let us use the train, but normally it doesn't open till it is closes at 12 p.m. But it's open right now. Why? Because of the concert. They let people in. It's all the concert people. So it's actually kind of cool. صبح بخیر بچه‌ها، صبح شده. مشکل اینجاست که این هنوز دستمونه و باز نمیشه. هیچ راهی نیست اینو باز کرد. باید تا آخر عمر اینو باشیم، محکومیم. Guys, we were at this place and look what we got. Oh my, Five Nights at Freddy's. Happy birthday, man. Thank you, man. خب بچه‌ها امروز فرداست، یعنی اون ویدیو صبح که گرفتم خواب بودم گذشت و اومدیم یکم شاپینگ کردیم بعد اینکه ونس خریدیم و الان اومدیم سینما پینکش. اون بویوگلو سینما و گرند سینماش بسته بود، فقط همین بود. اومدیم یکم چیزکیک و اینا بخوریم و تایم اوپنهایمره الان. Let's go. من برای اوپنهایمر بیشتر هایپم. نه fuck off man. من بیشتر هایپ بودم چون تریلرش دیدم واسه اون سابجکتش که همون خود اوپنهایمر که اتمو ساخته. خواستم ببینم یکم تحقیق کردم واسه ببینم دقیقاً چی بوده و اینا واسه شاید از بیشترم حال بیام. I'm sorry man. Ryan Gosling, you're the best but you gotta love Cillian Murphy man. Nah, fuck off man. Dude keeps smoking in the movies. He said he doesn't want to do it anymore. نقش سیگاری دیگه قبول نمیکنه. So yeah. All the war becomes unthinkable. خب بچه ما اوپنهایمر رو دیدیم، الان داریم برمیگردیم خونه و نظر کلی من این بود که اول از همه که خوب بود و کاملا میتونم بگم قابل مقایسه است با فیلم زودیاک. یعنی چی؟ یعنی تو نردش باید باشی. مثلا ماهان با اینکه خوشش اومد از اوپنهایمر مثلا آخرش مثلا حوصله‌اش سر رفت. ولی مثلا من چون نردش بودم نه اوکی بودم. و امین یه چی میگفت کریستوفر نولان گفته که هیچ جلوه ویژه‌ای یوز نشده تو این فیلم، در صورتی که خب یه چیزایی بود که حالا نمیگم اسپویل شاید باشه، فکر کنم بود. و دیگه چی؟ ساوند ترکش خیلی خفن. آره این که نمرش 97 دومین نمره بالاترین فیلمشه، این مثلا مسخره است چون خوب بود، مثلا در حد 8 از 10 بود. نه دیگه 97 بعد مثلا دارک نایت بهترین فیلم نولان باشه علاوه امتیاز. مثلا اونقدر نه آره در اون حد چیز شاخی نبود. بعد یه سری جا مشکل تدوین داشت، کارتا درست نبود، گیریمش هم خیلی خفن. همین. سیکیم سنین ماماوی. کدوم؟ شنکه رو ببین. Oh my god, it's so funny. Alright dude, we're going in. Fucking McDonald's. Fucking McDonald's! Okay guys, we got it. We got it man. Let's see. این الان بیگ مکش بود بچه ها. این بیگ مک، دست من رو نگاه، این بیگ مک بود. تازه نورمال برگراش ببین دیگه چقدر کوچیکه، فیک از فاک. واقعا
سر همین 2 نمره کم میکنم. Okay guys, first time trying McDonald's. Let's see. The meat isn't that bad. It's pretty good. But the most important thing is the hajm is very calm for the price, man. سیر نمیشیم با این. Fuck you, McDonald's. I hate you. Yahoo. Fucking McDonald's! چی بود؟ بچه‌ها منتظر شهربازی گفته نو پدستریان باید با سرویس بریم. خب بچه‌ها ما رو تاکسیه سرویسر مجانی رسوند، باورمون نمیشه. رسیدیم اینجا ببینیم چطوره. اهلا و سهلا بچه ها، کنسله. ما اومدیم و دیدیم که از $50 تا $100 و ما نداریم همچین مبلغی. بچه ها این ایران چیه؟ هیچ کاری نمیتونیم بکنیم. این چیه؟ این من کس مادرتون. میدونید دیگه من به کیا دارم خوش میدم. کس مادرتون. من تو این ویدیو اینو سانسور نمی کنم. این چیه آخه؟ هیچ گوهی نمیشه خورد. چی به ایران فوش دادی؟ آره. کی کسونه کی چیه؟ الان ما هیچ کاری نمیتونیم بکنیم. ما هیچ کاری نمیتونیم بکنیم. خب بعد شما که اینو نتونستیم بریم، مجبوریم الان فقط غذا بخوریم و برگردیم. امروز هم شب آخر بود، فردا باید 42 ساعت تو راه باشیم تا برگردیم تهران. آها مکدونالد هم خیلی افتضاح بود، 0 از 10. از KFC هم بدتر، حجم کم، فرایزش قد مونده بود، کلا مونده بود. اینجا هم که هیچی دیگه، خودتون میدونید چرا افتضاح. اینجا خوبه آخه ما نداریم. ما نداریم. خوب بود آقا، هم مهم کنسرت و سینما بود که ما انجام دادیم. ولی این مدت هایپ باشید، چون یه سری ایده ویدیو دیگه همینطوری به ذهنمون اومده. خیلی قراره من و ماهان قراره فلان کنیم. اینا رو نگاه کس مادرتون. کس مادرتون یه مش some privileged people, bunch of privileged people. همین دیگه. بیاد خدافظ. زوم کن رو ماهه و تموم. هی بچه‌ها دلم غمگینه. الان میخوایم برگردیم ایران. واقعا از این قرار برگردیم به این. ببین مثل یه فنر میمونه جامعه ما. به قول آرش این جامعه مثل یه فنر میمونه که ما اومدیم اینجا، الان فنرمون باز شده، بعد الان برگردیم فنرمون باید بسته شه، بعد فنرمون بسته شه همه چی درست میشه دوباره فنرمون. خب بچه‌ها من نمیخواستم امشب آخرین شب قبل یه چیز جالب تمومش نکنم تمومش کنم و الان جلوی من یه چیزی دارید که از قیافش معلوم نیست چیه، ولی چیزی هست که اولد بوی اول فیلم میخوره اختاپوس. Hell yeah. Let's test it. First bite dude. چنگال دادن ولی ما با دست میخوریم. اوکی. Let's test it. بچه اولد بوی قبلی که بخوره یه حدس بزنیم مزه چی بود؟ مزه کله و پاچ بود. مزه گوشت نمیده. بریا؟
اون حالت ساگی مانند که اسم فکر کردم همیشه داره مثلا پلاستیک داری میخوری و نداره. Tastes like normal meat, feels like normal meat. بچه ها داشتیم امروز میرفتیم سمت اتوبوس، فهمیدیم کلاهبرداری ایرانی اصلا یه جا دیگه ترمیناله بود، نرسیدیم. بعد فهمیدیم مثلا کلاهبرداری بسته از زنگ هم میزنیم جواب نمیداد. شانس آوردیم نصف قیمت اون اتوبوس هواپیما گیرمون اومد. الان فرودگاهیم. بعد خیلی شانس آوردیم. اینجا اومده بودیم نشسته بودیم گشنه، 300 لیر بیشتر نداریم، همه چی گرون. اینجا هزاران لیر میشه بخوای یه چی بخوری. بعد یه ایرانی دمش کم، منم یه کسکش بازی در آوردم، به پسرش تعارف کردم نخود آدم زمینی که اونم حالا به ما تعارف کنه. بعد نشستیم، حالا این داستان گفت آره من تو جبهه مسئول تغذیه بودم، هر چی داشت و داد به ما آجی، تخم مرغ، تخم بلدرچین، نون پنیر، گوجه سبزی، تازه چند تا نونم داد با همون ببریم به بقیه هم خیرات کنیم. خیلی دیمنیم. خب آخرای ادیت من هست، یه کلام آخرم بگم ته ویدیو. بچه ها این سفر تست شانس و تست صبر بود. خیلی صبرمون تست شد با کلی این که صف وایسادیم، کلی انتظار کشیدیم، تو راه سفر بودیم ساعتها و خیلی شانس آوردیم. مثلا یه چی که تو ویدیو نشد باشه، یه یارو ایرانی پر تتو بادیگارد و خفن پیدا کردیم که حواسش بود کلاهبرداری سرمون نشه، ما رو برد یه صرافی ایرانی خوب گیرمون اومد. خیلی اینجا شانس آوردیم، اینمون گم نشد، اینمون پیدا شد، اینمون گیرمون اومد، فلان چیز گیرمون اومد. خیلی این سفر زندگی جفتمون رو تغییر داد که دیدیم با چشم خودمون اون چیزهایی که با خانواده میگفتیم و با چشم خودمون تجربه کردیم. نه عشق و حال، فرهنگ، تجربه‌ای که ببینیم فرهنگ مردم و اعتقادات، سطح فکری مردم و سطح اکانومی شهر و اینا رو با چشم خودمون دیدیم چقدر با ایران فرق داره. من دبی رفته بودم بچگی، خیلی کم و اصلا زیاد جالب نبود. این اصلا زمین تا آسمون با اینکه از دبی خفن‌تر نیست خیلی فرق داشت. مثلا فرهنگ چی؟ تو صف مترو این پله برقی ها همه سمت راست پای میستادن که سمت چپ کسی که میخوان برن بالا بتونن برن. تو صف مترو همه صف میکشیدن که بتونن برن توی در مترو. حالا ایران همه میچپن تو هم، یا مثلا هند و چین اینطوریه. خیلی چیزای این مدلی داشت. خیلی سطحش هم مثلا آشغالا رو میدی 5 متر سطل آشغال بود. نمیدونم موتوریا هر کدوم دم و دستگاه کلاه و زره و اینا پوشیده بودن که چیزیشون نشه. حالا ایران با یه شروالی میرن چیز میکنن. این سفر میگم ما با این آدمایی که آشنا شدیم، تجربه هایی که کردیم، واقعا دیگه الان دلم میخواد یا استانبول برم زندگی کنم یا تحصیلی برم ایتالیا. ایران تموم شده است واسه من اینطوری نبودم. من میگفتم چون غربته نمیتونم برم خارج. الان دیگه دیدم، تجربه کردم، میتونم. واقعا این سفر عوض شد. آب به آبمون کرد. دمتون گرم که تا اینجا دیدید. بازم میگم جون مادرتون، اگه آشنایی دارید، گروهی دارید، هر چی دارید شیر کنید، ویدیوهامون رو زودتر بگیره. همین دیگه. مرامتون رو خدافظ. هزینه کل شد 21 میلیون تومان. Hey yo, welcome to the Belgium, get ready for the immersion. I know bitches troopers acting on all of the version. Niggas really got fucked to come here for jerking. Sitting, play Tony Hawk on a PlayStation. And I've been in big lately, I feel like a Persian. Maybe not, when I came out here, all the seats were taken. I was mistaken, niggas was Muslim, was eating bacon. Maybe now they identify as pagan. Chinese, Afghanistan, Persian, Jamaican. It's Filthy Frank, motherfucker. It's Filthy Frank, bitch. Let's get some pussy tonight.